بیننده‌های خوب نازنین، خوش آمدیم. وقت زیبای شما بخیر. دم یک خانه آمدیم که ما اول معرفی نمی کنیم، بعد خود حاجی صاحب محترم که تشریف آوردن به جلوی تصویر، بعد اونا رو برای شما معرفی میکنیم. ما برنامه رو آغاز میکنیم و شما خواهشمندیم که تا اخیر برنامه همراه ما باشیم. بله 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 بله. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان 30 روز میمان ماند، رمضان 30 روز میمان ماند. رمضان قوت ایمان ماند، رمضان قوت ایمان ماند. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. ای سر است که نرو به باده، ای سر است که نرو به باده. ما پنداریم خونه اربابه، ما پنداریم خونه اربابه. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان گفتیم تا مونده شدیم، رمضان گفتیم تا مونده شدیم. زیر صحبات شما پوده شدیم، زیر صحبات شما پوده شدیم. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. یا ثواب یا جواب، یا سنگ پیمان یا یک کوزی اوی. چکنی که او نرسلون باشون. سلام خوبی مراد من. سعادتمندیم، جان شما جوری بخیر؟ خوش هستیم. حال شما خوبه؟ سعادتمند هستیم. اشتباهی کنه آمده ما. بسیار نه جا آمدین دقیق آمده. قربان شما سلامت باشیم. حاجی صاحب هم که تشریف دارن. بیننده‌های خوب نازنین همراه ما باشیم. بسیار جای شما سبز، یک جای برابر، جای سرسبز به خدمت شما هستیم. دوستا بزرگا، امشب بزی محفل نام خدا زیادم، همراه ما باشیم. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. الله خاله تو گم میکنی، الله خاله تو گم میکنی. طبقای چینی گندم میکنی، طبقای چینی گندم میکنی. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. الله خاله تو کش میکنی، الله خاله تو کش میکنی. طبقای چینی کشمش میکنی، طبقای چینی کشمش میکنی. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان گفتیم تا مونده شدیم، رمضان گفتیم تا مونده شدیم. زیر صحبات شما پوده شدیم، زیر صحبات شما پوده شدیم. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. یا ثواب یا جواب، یا سنگ پیمان یا یک کوزی اوی. السلام علیکم، السلام علیکم و همه دوستا برادرها. سلام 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 سلام، قربان شما سلامت باشین. السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم، السلام. سب خوبه، سعادتمنده. سلام علیکم، سلام علیکم. به نام خدا و به عرض سلام احترام به خدمت شما بیننده‌های خوب تلویزیون جهانی دنیای نو ویژه برنامه رمضانی. طوری که پیشتر به دم دروازه
گفتم که تا حاجی صاحب به جلو دوربین نیایم ما پیش خود معرفی نمیکنیم. در کنار جناب محترم حاجی رئیس صاحب، حاجی جمعگل جان عطایی رئیس اتحادیه موتورفروشان شهر هرات هستیم. بسیار تشکر میکنیم دوستای خوب نازنین که حاجی صاحب با افتخار امشب ما رو دعوت کردم. از حاجی لالا خواهشمند که حاجی نظیر احمد جان که بزرگوار انا برای شما معرفی کنن که بیشتر به نام و چهره از اینا آشنا بشین. سلام و نام و یاد خدا. خیلی خوش آمدید میگم. خیلی خوش آمدیم، بسیار خوش آمدیم، صفا آوردیم. معرفی از اینا حاجی صاحب جمعگل خان عطایی رئیس اتحادیه موتورفروشان به شما معرفی کردیم. ماما جان، ماما عبدالله جان، اینا همگی شما که میبینید مهمان موتورفروشاییم. شما اینجا بخش موتورفروشی آمدیم و این مهمانا هم مهمان حاجی رئیس صاحب ما میشه که ما معرفی به خانش میگیریم. ماما عبدالله جان از یکی از موتورفروشان شهر هرات، حاجی آقای سروری که با شیرین آشناییم که خیلی تاجر بین المللی هم همگی. حاجی ماما جان مجیزمن جان شبیه اینا از هیئت رهبری موتورفروشاییم. حاجی سه میرویس جان آقای عضو هیئت رهبری موتورفروشان که با هم که معاون اتحادیه موتورفروشان هستم. حاجی صاحب شاب جان ایدری هم از عضو هیئت رهبری هم، جواد جان شریف زاده عضو هیئت رهبری منشی صاحب واقعا داشتم که با چهره تمام ایراد آشنایم. کسای دوستایم که آشنایی اینا معرفی میکنیم. غلام جان سلطانی هم عضو هیئت رهبری موتورفروشان و موتورفروشی برادران سلطانی هم. نصر احمد جان شریفی هم عضو هیئت رهبری موتورفروشان و موتورفروشی نصر احمد شریفی به تمام همین مردم شهر هرات آگاهی دارن. خوب بسیار خوب. بنده هم حاجی نظیر رسولی هم بسیار خوب. خوشحال شدیم از دیدن شما. اگر چون پشت دوربین هم بزرگا نشسته هم اگر به معرفی شروع کنیم امکان داره 2 تا ساعتی در بر گیره تا ما تمام شد. درسته؟ دوستان که از قیت غلام موندم دیگه همینجا هستم. خوش شما دیگه نیاز شما هم شما رافی کنم و کابره شما رو معرفی میکنم. بسیار خوب. حاجی صاحب محترم از ماه مبارک رمضان بگیم، شما مصروفیت شما کمک بیشتره. این روز شده باشه که اعصاب شما خراب شده باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت تمام همشهریای شهر هرات، بینندگان تلویزیون که ما را صفحه تلویزیون میبینن سلام و عرض ادب دارم. خوش آمدید میگیم به شما که آمدیم به جا خود شما. نه خیلی خوش آمدین. والله ایت ماه مبارک رمضان که یک ماه رحمت، ماه گذشته، امکان نداره که ما خدا نخواسته حساب ما به سر کسی خراب شه یا کاری کنیم. نه انشالله تا که واسه قدرت ما باشه ما به خدمت مردم خواستیم، به خدمت همشهریای شهر هرات. بسیار خوب. حاجی صاحب اگر خود غریبی خور معرفی کنیم، از خود هراتیم، از کدو ولسوالی؟ ما از ولایت هراتیم، از ولسوالی گذره. به به. کدو قلعه ما گذریم شاید دیوار ما باشه. از روزباغ. خیلی نزدیکیم ما. بسیار خوب. چند ساله بودین که با دوستا فامیلا میرفتیم به دم خونه؟ چون این عنعنات قدیم خیلی سالهایه کمی رمزونی رسم و رواجه. شما چند ساله دقیقا بودین که میرفتیم به رمزونی؟ وقتی میرفتیم دم خانه رمزونی میخوندیم، چیزی اگر برای شما میدادم چی بود؟ مثلا او وقت فکر کنم خیلی پول نبود، مثلا شیرینی بود، مثلا قلیف بود، نون خونه بود، دیگه چیزا بود. یار سابق که همین رمزونی و همین عنعنات بیشتر بود و به هر کوچه و به هر محله و به هر قریه و به هر ده انشالله میگه پا بود. حالا هم شما خداوند خیر بده که ما عنعنات سابق اینا رو زنده ساختیم. ما یار شاید سند 10-12 ساله بوده باشیم که با مو محیط منطقه با مو کوچه که زندگی میکردیم. همین بچه هم بیزی ما که 5 تا 10 تا هم بیزی ما هم سنفی ما اینا بودن دیگه. بعد از این ماه 15 ماه روزه دیگه باز انشالله به مو کوچه و منطقه بیرون میشدیم، یا کشمیشی بوده یا کلوچی میدادن یا بالاخره خونه پولدارترا که بود باز کم چاکلیت و یک چیز میز دیگه پول هم میدادن. پول هم دیگه تو پول 1 5 10 بود دیگه. چی بود پولا؟ پولا دیگه همین پولا سابق بود، پول 10 5 پول سیاه میگفتم. پول سیاه بود و پول کاغذی هم بود. همین پول کاغذی 10 20 اینا بود. 50 هم بود، 2 روپیه اینا بود. باز دیگه هر کس بنبست قدرت خود برادر هر چیز که لطف میکردن
ما هم زیاد چیزی نداشتیم تمام زیاد. سر گروپ شما بودین؟ سر گروپ دوستا بودن، ما هم خود نامرئی میکردیم. از پیش شما پولا رو گمرک نمیکردن؟ والله نه دیگه، اول که پول میآوردن حساب میکردیم، حساب داشتیم چند شده. کشمیش رو ناصر جان بیا اینجوری. اونم به تقسیم میگفتیم، مش تقسیم کنی کم و زیاد نشه. به خاطر می سید احمد جان رفیق ما شب رفتیم اینجا دوستا، انا ما میت بدیدن که کما که پولا بیشتر در بیلی شدیم، گفتم اون ذره سعی میکنن که تقریبا 2,500 تفاوت داشت، فرق بیشتر. اینا دام که گفتم محصول کرده بودم. محصول کرده بودم. بسیار خوب. اجی صاحب، آقای سروری. اجی ولی آنجا آقای سروری. اگر شما لطفی بکنین که از طرف اجی آقا یا والده به مو وقت طفلیت اجازه داشتیم که بریم به رمضانی، چون وقت بینندای عزیز اگر متوجه باشیم کمک از بابت پدر مادرها سختی بود، سختگیری میکردم، اجازه نمیدادم که برم از خونه. حتی نماز شام که میشد میگفتم باید بچه‌ها به داخل خونه باشن، بیرون اجازه نیه. شما اشته اجازه داشتیم میرفتیم؟ 100% گپ شما درسته؟ پکلون و بزرگوار بالا. بسیار خوب. اجی ماما شما که 100% مرد قدیمیم، به رمضانی رفتیم، یا خاطری شیرین یا خاطری تلخی که امو بشکگگ او بالا رخته باشم به تا سر شما، یا سنگ پایمان گفتم یک چیزی انداخته باشم بوده، یا اصلا نرفتیم به رمضانی؟ والله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. والله این چیزی هست که به رمضانی که 100% برفتیم بدون رمضانی شک شوری کنیه. ها دیگه با قیریم هم که تو هم حال شکر به فضل خدا سرپای زنده. همین ما که به رمضانی میرفتیم، یعنی باز از بالا بعضی بچه‌ها شختر بود میگرفت، یک سطل اوی میکرد میرخ به تاثر ما. باز بعضی ری سفیدا که دیگه از ما کلانتر بودن، ما که بچه بودیم دیگه خداوند جنت الفردوس نصیب اینا کنه هیچ کدوم نیم دیگه، عمر خور به ما و شما بخشیدن دیگه. باز اونا می اومدن ما نوازش میکردن، میگفتم خیره، باز یک 5-10 بریم ما میدادن، ما به گریه میشدیم، میگفتن که ایتا چری اوار رخته باله ما ان تر با میرفتیم بخونی. حقیقت بگه مال کو زمان گذشت. بله. چند تا سنگ به در موسرا میزدیم. من همیت بیاد من همی سرای که پا تالار رفع است از میگفت از سید اکبر میگفتن وقت از سیدا بود که همون سرا حال کنار بفروختم. باور کنین که یک شب رفتیم رمضانی خوندیم، هم هر چی کشیدیم هیچ کس به ما چیزی نداد. والله ما هم دمان خرسان کردیم، همه از سنگ زدیم که خدا آخر دیدیم خود ویروش تو گفت اگه بگیریم ببریم برات کار بگیریم. خب اجی صاحب به دم خونم حتما رمضانی بیامدم، حجی والده حجی آقا شما پول به دست شما بدادم، به تارا از پولا بر نداشتیم. باور کنیم وردیش تو. عثمانی صاحب شما هم یک سلام علیکی میتونیم هم پیش از پیشی چند شبی که مونده ای درم برای بیننده تبریکی بدیم. سلام عرض ادب داریم خدمت بیننده تلویزیون دنیای نو که ما را از طریق تلویزیون و یوتیوب مشاهده میکنن. اولتر از همه خوش آمدید میگیم شما که بیامدیم از اینجا خبر از ما گرفتیم و دیومن از جناب اجی رئیس صاحب و جناب اجی معاون صاحب و آقای سلطانی که همین پروگرام تیار کردن، از اینا تشکر میکنیم دیگه. خوش میگذره، شکر ماه روزه هم خوش میگذره دیگه، خاطرها میمونه دیگه، میره روزه ما و شما هستیم. آقای سلطانی بسیار خوب. جواد جان آدم. جواد جان ما شما خواهش کنیم که امشب خود ما بریم به رمضانی، از دوستار اگر شما انتخاب کنیم از شمول حجی صاحب کی انتخاب میکنیم؟ چی صاحب؟ خب دیگه دوستار کی انتخاب میکنیم؟ دیگه اجی مامامه، اجی اسماعیل جان شهبی، اجی کاکا، دیگه اجی جان گلخان عطایی، اجی رئیس، اجی نظیر احمد جان.
پس دوستای نازنین، با افتخار به دوستام و بزرگا به رمزونی به جا دوستان میرم. حتما نیه که بگم والله ما حوصله نداریم، خوش نداریم، رسم رواج ایتی چیزا، با افتخار میرم. حاجی صاحب از شما یک خواهش میکنیم، چون بیننده ما بیشتر که میریم میگم که از این به میجا محفل که به مو خونی که میریم از این بزرگا صاحب خود خانه یک زمزمی رمزونی داشته باشم. دیگه همین میشه که عوض میگم صدا مقبول خود شما زمزمه کنیم که هم خوشحال شد. ما شما کردیم. پس ما و شما خودی هم درسته. خب بیننده‌های عزیز شروع میکنیم برنامه رمزونی. نار نار دانه دانه آمدیم بندم دولت خانه، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان. الله خاله تو گم میکنی، طبقای چینی گندم میکنی، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان. ایسترا از کینه رو به باده، ما پنداریم سرای ارباب، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان 30 روز میمان مانه، رمضان قوت ایمان مانه، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان. ما بچه ها هستیم یک و 44، یکی را کشتیم با چوب چنار، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان. رمضان گفتیم تا مانده شدیم، زیر دیوال شما پوده شدیم، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان، رمضان یارم یارم رمضان، السلام علیک ماه رمضان. کجی کی نگو کجی بیننده‌های خوب نازنین، دیدیم که بزرگا اجی صاحب من باور کنیم ما به گوشا خود بشنیدم که ای زمزمه میکنه، همین تا زمزمه کردن که غیر خود ندگیش. بسیار بیننده‌های عزیز باور کنیم امشب برای ما خیلی خوشاینده، بسیار جای با افتخاریه که ما به کنار دوستایم امروز هم کلام شدیم با بزرگای این محفل و این مجلس. بسیار جا شما خالی باشه دوستا. برادرها اگر پیام چیزی دوستا داریم به هر کشور فامیل داریم، همین فعلا شما میبینم مشاهده میکنم، شاید اونجا افطار باشه، شاید اونجا هنوز روزه باشه، بالاخره منتظر به صحبت‌های شما شیرین شما هستم دوستا. انا به خدمت شما هم میکست هم دوربین. دیگه دوستان که ما را طریق تلویزیون میبینن، سلام احترامات دیگه جا شما خیلی واقعا ساعت مطیع شد، خداوند به شما عزت بده. خیلی بینیم که از ما دیدن کردیم. بازم اجی رئیس صاحب خیر بینم که میشه دوره هم مار بشوندم دیگه، همین خاطره میمونه دیگه یار زنده و صحبت باقی. خیر بینیم. پس این میمونی به توسط ما شده. بله. اگر ما انتخاب نمیکنیم شاید شما با سالهای سال دیگه نمیدیدید. نه خیلی آمده ما بیخبرم. اجی رئیس ما خدای خرابتی نونده هستش. نزدیک شما کی نم به خارج؟ به خدا به فضل کرامت خودم فامیل ندارم به خارج.
چرا میخندیم؟ حاجی صاحب با هموطنا بگین. اولا یک دوست واقعی دارم که مامندلی خداوند نور عزت بده، جای خیلی جای خیلی این برادرام هم میشتم به هلند. با هلند هم سلام به همه دوستا به اجی مامندلی میگم، آقای عطی دیگه، اجی لالام، اجی ولی احمد جان، همه سلام بسیار به ماما جان میگم. بفرمایید. باز من یک پیام به شما دارم، اگر از حال تابسته باشه که برنامه پخش میشه، اگه تلفنی نداریم میتونی شما بگیم ما رو مشاهده کنم، چون از اون ما بیننده 100% عمل نداره. کی سبا تماس بگیریم بگیم یاد از شما کردیم و برنامه نگاه کنیم. سبا پخش میشه 9 بجه صحیح. 9 افغانستان. بله صحیح. بسیار خوب. اجی ماما جان، یک سوال شخصی هم ما شما پرسان بفرمایید. همین تیپ شما بم کاکا بم ارباب صاحبا زیاد میخوره. امیت آدم چند سال میشه که به می شکل شما تیپ میزنه؟ اینترنت کوکا یک چیزی هست که کوکا کو بودم از وقتی پیار ببو کوکا هم هستم به زور خدا. دیگه این چیزی که همین انانات قدیم بسیار یک چیز لذت بخشیه. همین لباس، مندیل، ریش کو سنت پیغمبر خدا. هر کس دوست داره به حساب شخصی خود این من به حساب دیگه برادران نمیگم، هر کس از خود اختیار خود داره. دیگه همین تیپ ما خوش دارم، همین تیپ خیلی منظم، قلندری، تیپ ملنگی، به خاطر که به بزرگا بیشتر مثل وکیلا محل، رئیس شورا، ارباب صاحبا اینا بیشتر تیپ شما. این من خدا هرگز وکیل نکنه، وکیل هم نبودم و نیومم به فضل کرامت خدا. جی صاحب، بله، از ورزش، بله، کدی ورزش بیشتر خوش داریم؟ زیبه اندام. برندای عزیز محفل دوستانه ایتنیه که خدای نکرده سوالا ما بیجا باشه. ورزش که هم ما شما میفهمیم که جیجان خنده گیری به چی واسطه میفهمیم؟ به خاطر که اجی صاحب کمک ضعیفترم، یعنی زیبه اندام به آدم های ضعیف نمی آیه. شما اگه 120 سال هم به زیبه اندام بریم بدن شما ضعیفتر میشه اما معلوم نمیشه. خب تیکواندو، بوکس دیگه چیزا خوب خیلی خوبان نمیشه. گوشتی هم ریش به صفحه چلو دیگه تیکواندو نمیشه. اجی صاحب بله، گوشتی هم یاد دارم. بله گوشتی یاد دارم. من اجی کاکا را مایم یک خاطری از اجی کاکا اجی کاکا اجی ولی احمد جان سروری اینا سروری صاحب از این میدم تا حال امیت سکوتم قرار که دیگه داستان به سر ما تیار میکنم. چی داستان تیار کنم؟ ما میندازیم خطاله. اجی صاحب شوق چیر داریم، شما حتما شوقی هستیم. بعضا به گل و گیا، بعضا به حساب اسب ما هم مثال میگم. خدا شد خوب هم شوق خوبه. کاشکم بردم مسرش از اون بلبل گرفته است، قلین، ملک خوب، وطن خوب. بلبل خوبی از دیگه عاشق دل آدم. عاشق دل آدم. خب دمی که چو میزنه رنج آدم گل میشه. راست میگه. اجی صاحب وان همی دم و همی بیغمیر از ما و شما نگیره. ما و شما رو آروم داشته باشه که کنار هم دیگر باشیم. خدا دوست دارم نگیره که خدا دوست دارم نگیره که میتونم محفل تیار کردم که هم با هم اجی صاحب چند ساله هستین؟ شما میگفتن که این کی بیشتر دوست داره؟ 85 75 بله. که دو کشور بیشتر دوست دارین که سفر کنین؟ هر کشوری که با کشور ما خوبی کنه، هر کشوری که با ما راست باشه خوشه که ما سفر کشور بریم ببینیم. کشوری که ما دشمن ارزو نداریم که ببینیم. بسیار تشکر بیننده‌های خوب نازنین. اگر گفتنی چیزی گپ سخن فرمایش اجی صاحب پیامی هست، برنامه به پایان رسیده. ما سلام مجدد دارم، دیگه گفتنی خاصی ندارم. جای از دوستای، جای از مسافرای، برادرایی که خارج از افغانستان زندگی میکنن به هر مملکتی که هستن،
سلامای گرم خود برای اینا تقدیم میکنم. واقعا جای ناخالی. افغانستان که میفهمن که همیت یک فضای داره، دوستا دور هم ششتنیا، یعنی تقریبا امروز شاید انشالله 22-23 روزه، یعنی به 21 شب 22 شب همیت هر شب ما جای دوستا، جای همکارا، جا بالاخره بسیار یک ماه خوبی بوده. جا از دوستای هم که اینجا نیم واقعا خالیه. بازم سلام برای اینا میرسانیم. تشکر میکنیم از شما، از تیم شما. زحمت کشیدیم به ایرای دور آمدیم برنامه ثبت کردیم. سلامت باشید. یک جان ممنون. تشکر از شما رئیس، بسیار تشکر. تشکر بینندای عزیز از شما که تا به این لحظه وقت خود به اختیار ما گذاشتیم. تشکر از دوستایی که خدمت میکنم امشب به هر بابتی. بسیار تشکر از شما. وقت برنامه به داخل همی ویلا به جمع همی دوستا بزرگا به پایان میرسه. ناگزیریم با شما خداحافظی کنیم. دوستای خوب و نازنین، فردا شب، پس فردا شب غیر از 27 ما به خدمت شما هستیم. شما حتما مشاهده میکنیم تلویزیون برنامه. خدا نگهدار شما. وقت با آخر رسید. برنامه فراموش نکنیم. به خدمت شما هستیم.